نسوار میزنی؟ والا چی کنیم؟ نقص نمیکنه. نقص خدا را در این وطن چیش فایده داره که نسوارش نقص کنه؟ خب مگم آل نه دیگه. نه چشما چیزی که چشما بود خوش شد. دول چشما پت شد البته سرش خانه جور شد. جایت صحیح است. خوب است خوب است. در گاڑی کیف میکنی بری آدم بوتا؟ نه والا گاڑی خوب است. افیل است یا نه؟ ها؟ افیل استی؟ اینه نام ما یاد داری؟ نام از هم رشاد است. اینه ماردی ما رو شناختی؟ آره نام هم رشاد است. نام تام رشاد است؟ چقدر خوب. یک چیز دیگه هم پرسان کنم؟ پرسان کن. حال ما در بست هستیم یا در پکیز چی رقمی؟ من در گاڑی زیاد میره که هوای تازه است از این خاطر. نه شیشه داره نه کلکی نه؟ نداره بله. و تمام جهان که پاریس شود به کوچه 14 نمیتم نشه. تمام جهان که پاریس شود به کوچه 49 نمیتم. تمام جهان که دلار شود به کاغذ افغانستان نمیتم. به نام خداوند یکتا هموطنای عزیز، بیننده‌های خوب آریانا نیوز و علاقمندان خاص گزارشات اجتماعی ما در چینل یوتیوب تلویزیون آریانا، سلام برتان برسه. وقت همه شما بخیر باشه. تشکر از اینکه همیشه گزارشای ما را بیننده هستید. تشکر از اینکه لایک میکنین. تشکر از اینکه کامنت میتین. خداوند هزار بار شکرگزار هستم که باز هم من حفیظ امیری در این گزارش ویژه در خدمت شما قرار دارم. مرا گفتن دمی اول برنامه زیاد گپ میزنی. این ما امروز همی گپای ما کم ساختیم بر شما. آرزوی خوشی و خوشحالی و خوشبختی شما را دارم. آرزو میکنم که کوچکترین مشکل در زندگی شما نباشه. هر کس یک سرگردانی داره دیگه، شهر و بازار است، یک از پیشوری کمره تیر میشه، یکی در بغل ما یک شانه میزنه، این گپا عادیست دیگه، شهر است. واقع مزاحمت به ما نکردن، خب ما در شهر آمدیم دیگه. ما کلگی را دوست داریم، به همگی احترام داریم. خب در این گزارش ویژه میفهمین با یک منطقه بسیار خوب آمدیم. اما اینمی لحظه که اینجا ایستاده هستم، در کجا هستم؟ اول بر شما باید بگویم که در کجا هستم. این طرف ما پل کوته سنگی است. باش که بر شما بخی معلوم شود که من در کجا هستم. این پل کوته سنگی است. این هم سرکی که به طرف کمپانی رفته و اینجا هم ای که کجا هست. حالا میگم براتون که امروز ما هدف ما این است که از کوچه قلعه واحد بر شما گزارش داشته باشیم و در این منطقه هم که ما ایستاده هستم، همین کوچه هم مربوط ناحیه پنجم شهر کابل میشه. در اونجا اگه کم پیشتر برم که لوحه را بخوانم برای شما یا از همینجا خوانده میشه نمیشه، شما میبینین. خب اونجا نوشته است که به قریه های مجاهد پرور قلعه واحد چهاردی کابل خوش آمدید. قلعه واحد با اتحاد، یک پارچه، یک دست. دیگه گفته که شروع آن از کوته سنگی، ده مبارک، قلعه محب، قلعه قفلباشی، انچی باغبانان، یوسف بنگی الی دشت برچین باشد که همه ملیت ها مثل برادر با هم زندگی میکنن. یک قلعه بوده، قلعه واحد. بیاییم که امروز ما و شما در داخل این کوچه داخل شیم، شما را یک چکر بتم و ببینیم که در این کوچه سابقات چی مانده، چی تغییرات آمده، کیها هستن، کیها رفتن، خیلی مصروف چی کاروبار هستن. و یک چیز دیگه هم که میگن که خوب گادی سواری هم است یا گاڑی سواری که میگن، گادی رقم میفهمین دیگه. باشه ای گپا را باز وقتی که گادی را گیر کردیم کل گپا را موجه میزنیم. بیاییم که اساس ما شما بریم. پیش از اینکه داخل کوچه قلعه واحد شوین، ای در این طرف سمت راستش مرچ مساله اونمو قصص نه که میگه کار مساله میکنه لافه بیبی میزنه. اما تو یک گپ هم هست، اما باز به این هم برمیگرده که آشپز چقدر قوی باشه. این مساله فروشه عزیز ما اینجا یک مصروف کار و بار خود هستند. اما ما شما میخواییم که بریم داخل کوچه. چیزی را که من میخوایم این در این قسمت بگویم، من که پرسان کردم از بعضی کسایی که در اینجا زندگی میکنن یا دکان دارن یا هستن، این دروازه را که ببینید داخل از این که فعلا اینجا پارکینگ موترها هست، این که داخل دیگه چی گپ است؟ میگن که اینجا سابق مندوی بوده. آیا این راست است؟ نیست. سلام علیکم. خوب هستی لالا؟ بخیر است؟ جانا جور است؟ بخیر باشه. پیشانی تقطر توش نیست. او در دکاندار پیشانیش باز می باشه؟ واز است پیشانی. پیشانی همیشه واز. چی سودا میکنی؟
دوای گیاهی. دوای گیاهی. حالا همینه شکر است دوای گیاهی مردم استفاده میکنن. بله مردم باز یکم تا میگه نه حال وقتا مودش رفته حال فقط مردم پیش دکتر میره که مریض شد کدام مشکل داشته باشه ولی حالا این دوای گیاهی یونانی هست. نه خب دوای گیاهی بهتر از دکتری کرد چون نقص عوارض جانبی نداره. بخی مطمئن دیگه 100%. چقدر وقت از اینجا است؟ ما تقریبا 8 سال میشه. 8 سال میشه. درباره همین سرای خود کدام چیز میفهمی؟ این سرای سابق مندهی بود چه رقم؟ بله سابق مندهی بود. ولی که پارکینگ است و اتاقای کرایی است. اتاقای کرایی. بسیار تشکر. خوش بخیر باشه. خب من امروی اما کاکا میخواستم گپ بزنم و کاکا هم امروی ما صحبت نکرد. چطور هستی بیادر؟ جان جوره؟ تشکر. چی میکنی اینجا؟ دکاندار هستم. دکاندار چی؟ دکاندار رخت فروشی است. چی؟ رخت فروشی. رخت فروشی؟ ها بازازی. بازازی تکه؟ بله. در کدام قسمت؟ محل تخارستان مارکت. او طرف هست. ها دیگه این بغل از کوچه قلاوت یکیش این مارکت است. پارکینگ شده وقت مونده بود. کوچه قلاوت از پاریس تخارستان مارکت است. کاربارت خوبه؟ شکر است. حالا نو میری واس میکنی دکان؟ نه وقت اومدم خلاص امروز سودا برآمدم. چکری برآمد. ها چکری برآمد. حتما کاربار نیست که چکری برآمد. والا کاربار کلش خواسته. بخیر باش تشکر. شکر. بخیر باش تشکر. خب چطور هستی لالا؟ بخیر هستی؟ سلام علیکم جان خوب هستی بخیر جرمان جور نسوار میزنی؟ والا چی کنیم؟ نقص نمیکنه. نقص خدا را در این وطن چیش فایده داره که نسوارش نقص کنه بده. والا خیر او گپا را خود طرفان خود نزن نقص میکنه. والا بیادر نمیشه 20 سال است که میزنیم. همی درد رنج گل میکنه؟ نه بابا رنجی چی را گل میکنه یک دفعه فایدهش میبینی دیگه هیچ فایده نداره. خب هم فایدهش چی است که میبینی؟ فایدهش هم پری اول که میپرتی یک ذره نشه داره دیگه او نشه میشه. چی رقم یک نشه داره؟ خب گنگس میکنه حالا ما. گنگس میکنه؟ خب بابا چه میگه آدم گنگس میکنه؟ مگه ما از گنگسی تا وال نچشیده که چی رقم گنگس میکنه؟ حالا دیگه خوب است که نچشیدی. خب خوب است که نچشیدی. خب یا خیر این حریم خصوصی است من نمیخواستم بگویم ولی کشکو نزنی خوب نیست. بخیر باشی. بخیر باشی. از این سرای میخواستم پرسان بکنم باز گفتن که از سابقه است. تو خودت معلومات داری دای مندهی بود میگن سابق دای چی سودا میشه دای مندهی؟ آرد برنج روغن. مندهی آرد برنج روغن است که این هم علمش است تابال مانده. این علم مندهی است. این علم مندهی. این به چه خاطر مانده؟ خب این مندهی ها که از دم کل کابل از این داره. همین سال نو که میشه بازی را بدر ختم خیرات میگیرن چی میکنن نو میکنن به خاطر برکت مندهی است. یعنی مندهی کابل هم شاید از این داشته باشه. بله. خب این به خاطر کدام نظر است کدام چی؟ نه به خاطر برکت اون مندهی است که اون مندهی پر برکت. پر برکت میباشه. خب حالا این برکت مانده در این مندهی یا نه؟ والا بیادر تو 2 سال پیش خوبتر بود حال دیگه هیچ چیزی نمانده. در داخلشان فعلا سرای و اتاقای کراییز گفته. اتاقای کراییز سرای معتراض دیگه اتاقای مسئولین است بیادر دیگه حال پایینش گدامای دکاندار است. یعنی فعلا وارد برنج روغن چیزا نیست. هیچ چیزی نیست. نه. کاربارت خوبه؟ کاربار والا بیادر دیگه چی ناشکری کنیم چیزی که سری عام است سری ما است دیگه کاربار خو بیاز از پایسان خو کردن نیست چیزی. بخیر باش تشکر. خیر باشی. چیز دیگه که من اینجا به چشمم میخوره ای است که اینی ساختمان که میبینین این هم که مربوط این مندهی میشه گفتن که پیش از دوره حکومت دکتر صاحب نجیب این همچنان بوده اما سابقهش باز پیدا میکنه کسی را که ایرم از اونا پرسان بکنه. دو طرف این کوچه دو سه سخن گپ میزنی؟ چی میگی دو سه سخن؟ میگم یک کاری فقر است. امی گپ کل گپ تمیز. واجی ما 45 ساله جوان هستیم عمر خود با فقری بیچارگی تیر کردیم همین قدر فقر و غریب و بیچاره داد میزنه برای همین مشکلات افغانستان هیچ کس به داد هیچ کس نمیرسه. یک کاروبار یک غریبی پیدا شوه ما تا بکی به این وطن بریم در اروپا و لندن و کانادا و برادر در زیر موتر و تیر و
یعنی هر مسلمان پاچه است یک لقمه نان برای غریب پیدا شود چی کنیم اینجا؟ خودت چی میگی چی کار میگی؟ خود ما یک چین برادر تا یک جا میریم کار نمی‌کنیم، یک جا میریم کار یک روز کار میکنیم در خرجش کم زن اولادم اینجا در به در خاک بسر. چند تا اولاد داری؟ 5 تا اولاد دارم. 5 تا؟ ها. در خانه کی کار میکنی؟ در خانه خودم تنها هستم. هیچ کس کار نمی‌کنه. مکتب خواندی؟ نه مکتب کجا در وطن تحصیلش نکردی؟ کجا برسی؟ تحصیلش نکردی؟ نه فقط کارگری کردی؟ فقط عمر خود را کارگر. کارم پیدا شد ما شکر دادم. کارم در وطن پیدا نمیشه. با چی کنیم در بیخ؟ چرا مکتب نخوندی؟ مکتب پدر و مادر مال به نشان نبود. خب این مقصر واس دیگه. مقصر واس. حیات هستن یا نه؟ حیات نه مور بیچاره پیاده. خدا مغفرتشان کنه. حال دیگه گپ نمیزنیم که ملامت هستین یا سلامت هستن بر شده. این مشکل را که خودت داری. با صدها نفر دیگه. غریبم پرداشتم وطن کار پیدا نمیشه. کلی نمی بیچاره زنای گدایی میکنه. غریبا کارگرا برادر رنگ زردش نمال اگه کار باشه ما خودم 10 نفر کارش میکنیم. کار که نباشه نون با گدایی. خدا مهربان است. یک چیز دیگه است. خب این مشکل همین تاریخ ما هم که بخوانی از مسابقه ما شما این رقم اقتصاد ما ضعیف بوده، بدبختی بوده تا به این میاد. توکل به خدا. توکل کل ما به خدا. توکل کل ملت افغانستان به خدا. بخیر باشید. تشکر. خیر باشید. خب مشکلات زیاد است. مشکلات اقتصادی در گزارش که ما در هر محیط منطقه بودیم در قسمت نبود کار، فقر و بیچارگی داشته هموطنان ما را که گفتن، اما یگانه راه چایشی است که حکومت ما یک برنامه خوب داشته باشه با مردم ما و مردم ما همچنان همکار باشه. سر بیکاری و اینا زیاد گپ زدیم دیگه. خدا رحم کنه خودش. بیایم که بریم. در این کوچه قلعه واحد که نسبتاً کوچه بسیار تنگ است خرد است، اما اینجا یک ایستگاه است. این که من نفهم کجا میره از اینجا موترا. چطور هستی بیادر؟ چی حال داری؟ صحت خوب است؟ جانم جور است؟ این رقم خطا خو نشدی؟ نه این موتر از خود است؟ از خود موتر. در این کوچه قلعه واحد یک ایستگاه است یا چند ایستگاه است؟ سابق 2 ایستگاه بود یا 1 ایستگاه شده. این ایستگاه را به نام چی میگن؟ پرسنگی است که قلعه واحد باغبانان میرن. خب از اینجا کوته سنگی میرن. اینجا باغبانان میرن. کجا؟ باغبانان. اونجا پیشتر در لوح خواندیم. باغبانان میرن. چقدر موتر از در ایلای؟ فعلا 30 دانه است، 25 دانه است. 25 دانه. زیاد بود کمش کردن. چرا کمش کردن؟ دیوار زیاد بود. دیوار کردن جای نمیشه. چطور کاربار؟ الحمدلله شکر. این ایستگاه سابق است یا نو جور شده؟ نه سابقه است. سابقه است. مردم زیادتر در گادی میره یا در موتر؟ والا یا مردم ما کس گادی خوش داره، کس موتر خوش داره. گادی در پا موتر میره، او هم در پا میره. از شما هم در پا؟ ما هم در پا. والا فرق بین گادی و موتر نمانده خیر. آره سابق پایین میره در پا شده ما. بعد از پارسال قرنطین در پا کردن گادی و موترهای ما استاده بود. دیگه یا در پا کردن تا بالا اینم در پا مانده برس یا. خب بس کاربار از اون. دیگه هر کی دلش بیاره در گادی رفت در موتر رفت. من در گادی زیاد میره که هوای تازه است از این خاطر. نه شیشه داره نه کلکی نه؟ نداره بله یا. دو طرف شمال یک داری آدم میزنه. تفت بوی داره خب باز برچی کس میشه خیر باز علاقه‌مندایش یا سرا زیاد است یا سرا زیاد میره از اون خاطر. واز خوش داره در گادی. در گادی واز زیاد میره از مردا کله. بخیر باشید تشکر. حالا خود تونسا رو واسه رقم میگن گرمی آمد. تونسا خو گرم آمد یک عده خرچ دال نوجره در آمدن دیوال کردن زورمندا گرفتن نوجره. یعنی جای استادگاه ما رو خرچ ده. دیگه مردم زیادتر اینجا جای هم نمی باشه موترها کم شده. اگه 80 تا موتر بود
حالا زیادترش در گادی میره. حالا یعنی سابق یاده ایجا کلان بود. یاده سابق موتر اونجا استاد میکرد اونجا. اوج استاد میکرد. باز از اوجا یک دیوال شده ای حکومت ده حکومت نکرد دیوال. ده حکومت دیوالش باز موتر حال استاد میکنه. تقریبا 7 سالی در دعوا بود. 6-7 سال ما در دعوا بود. بالا 6-7 سال بعد دولت تغییر کرد این ایران دیوال کرد. خیر باشی. حالی بازی کوچه را بیخی بند نکرده این موتر. ایران عمومی مردم است. کجا رفته ای کوچه؟ این سرک برچیام برآمده می سرک زیر پل کوتی سنگی. ایرای مردم است. خب چون که مردم چاره نداره حاله. و این استادگاه یک خانه دو خانه نیست یا 10,000 خانه زیاد از اینجا. و این مسافرها را چه رقم مردم انتقال بده. خب مجبور است که اینجا استاد کرده. یک تغییر اختبال پیدا کردیم در کوچه قلعه واحد که نمیزگار خرد ساختن. یا این استادگاه هم خرد شده. ما میخوایم از دولت اگه به متونسا یک جای دیگه بده. کمی کوچه مردم هم میلا شوی یا یک دقیقه اینجا استاد نمیکنه. سر هر جایی که براشون تسلیم کنه میخواد مردم میره. قربانتان تشکر. بخیر باشه. سلامت باش. سلام کاکا. چطور هستی؟ گادی از خودت است؟ بله. سواری پورا نشده؟ نه یک نفر مونده. یک نفر مونده. یک نفر کار داره ما هم دمی نشینیم. خب این مسیر کجا را میری خودت؟ مسیر قلعه واحد میریم. قلعه واحد. خب 3 نفر 6 نفر میریم. 6 نفر. اما در پکر. گای خالی ها در پکر. خب کوته سنگی میری؟ این کوته سنگی خواستیم قلعه واحد میریم. خب قلعه واحد. او بدر ما هم بخی گنگس شده می هفته ما را گنگس کرده. در کوته سنگی خمیال هستی؟ ها. پیشتر خیدم گنگسی هم دریور تونس ما هم گنگس شدیم. گفت کوته سنگی میریم. ما از کوته سنگی همیشه پیشتر گزارش من شروع کردیم از پیش پل داخل کوچه شدیم. قلعه واحد عزیز چقدر است تا قلعه واحد؟ والا دیگه در گودی یک دقیقه میشه. 10 دقیقه. در موتر چند دقیقه میشه؟ موتر هم می 10 دقیقه سرک تنگ بیروبار است. موتر گودی هر چیز میرسه. والا من هیچ فرق پیدا نکردم. خی گادی که قدر چی است؟ کسایی که بیکار است یک گادی و یک اسب همونجا پیش گذشته دیگه گودی. یک گادی و یک اسب همین تو جور کنن دیگه که چیز روزگار بچله. طبیعت دیگه دل که از موتر رفت گودی رفت. این نفرا با اینجا داره مفت موتر و برش نمیره. او تو نفرام داره که بعد مفت گودی و برش گودی نمیره. بخیر باش قربان بخیر باش. چطور هستی گدر؟ شکر است. جایت صحیح است. خوب است ها. خوب است. در گاڑی کیف میکنی بری آدم موتر؟ نه والا گودی خوب است. خوب است. چرا خوبیش در چیه؟ خوبیش به خاطر است که هوای آزاد است. نه او گرم میباشه پالو نه پالو. یک باد میلگه خوب است. تو بیادر خود یک بغلا میپرتی شمال هم از چند طرف. والا مترس ها. کیف میکنه. کیف میکنه. جام وجود زیاده نه. اینجا خودت خوب است؟ الحمدلله شکر بده. جمپاز یاد است؟ جمپاز تو بده. یک جمپاز کرده رقم پلون جور کردن یا. یک رقم آدم تو جلو جمپ زیاد نمیته. در جمپ بشینی کمر تا گور میشه خلاص. دکس کمر داشته باشه. آدم میری. آدم میری کمر داد میشی دیگه. بخیر باش. بشی معلومات دو یک چیز کم است. والا نه یک دفعه یک چکر گادی امروز که ما هم نزنیم نمیشه. چکر گادی بشی 2 دقیقه راه برو. زیاد نرو. خاطر است که سرک هم تو زیاد لش مساف پاک نیست به او خاطر نه زره یک جمع میده. میگه وقتات جایی جمع جور کردن جمپا جور کردن بگی برای مردم دیگه بسیار خوبه. بخیر باشی. حالا میره چرا تو زده ای رسپانه؟ چپری. خاطر سایه. دیگه بخیر باش. چقدر خوبش از دیگه نه بیادر تل میخوره نه دیگه باز مصرف داره خود اسب. 400 یک اسب خرج داره همون تو وسط خرج میشه. 400 چقدر وقت خرج داره؟ 24 سال. 24 سال. بازم پیسه تل موتر هست دیگه. پیسه تل موتر جاست. تشکر بخیر باش. بخیر باش. در 24 ساعت گفت 400 مصرف داره. کدام چیز میتش؟ چطور هستی بیادر؟ چی گفت پس از بیکاری زیاد انداختی خدای از کار زیاد؟ از بیکاری زیاد خیلی انداختی نمیگه. کاربار ریسانه. چند دانه گادی هست دمیلای؟ 10 دانه گادی هست. 10 دانه؟ بله. به من جالبی است که تنها در قلعه واحد گادی است یا دیگه جای هم؟ نه تنها همینجا گادی مونده دیگه جای گادی نمونده. کل کابل؟ کل کابل همین کوچه قلعه واحد گادی مونده. حالا چیزی نمیگن که ور دارین؟ نه گپی نیست. کار نداره نه. کاربار خوبه؟ خوبه شکر میگذره. چند پیره میزنی؟ میشه 6-7 پیره میشه. 6-7 پیره. با دربستی هم میبره کسی؟ دربست هر کس به میبره میشه.
چرا نه؟ همون 60 روپه را میگیریم. همون 60 روپه را میگیریم. ما گفتم از او رفیق دیگه پرسان کردم گفت که والا در 24 ساعت 400 مصرف داره. 400 مصرف داره، 3.5 ساعت جو است دیگه. 400 هم بالا مصرف داره. ما کمش هم بدیم 400 است. و رقمی بدیم 600 میخره. دیگه ولی کاروبار مصرفش کم از موتر نیست دیگه. مصرفش موتر کده بالاست ولی فعلا. هم یگان عروسی که میشه باز دوام میرن چی؟ میشه گادی داریم در مفیلا. هستم میگم. بازی یک ذره از اینکه مقبول تر. نه او دیگه موتر واره دیگه میتونید معلوم میشه در بغلش. لکس است او برای عروسی دیگه رقم است. رنگ سفید است، اسبش هم سفید گادیشم. سفیدش دیگه. سفید است. سر تشکر. تشکرش. بخیر باشید. السلام علیکم. خوب هستین؟ سلام خوب است؟ بخیر هستین؟ چی حال داری؟ جان جور است؟ بخیر هستی؟ چی از دکان؟ ورکشاپ؟ تلویزیون؟ یاد همی تلویزیون ها بخیر؟ یاد از یا بخیر دیگه دورانش تلویزیون ما هم داشتیم یک دانه. مگه ما قدر کسی از استفاده نمیکنه؟ میکنه؟ حالا دیگه این پس هفتاد شدن. حالا تلویزیون های دیوالی مردم میگه نو که در بازار شد. کونه دلازار شده. دلازار شد. بخیر باشید. ما از همین شروع کوچه قلعه واحد که آمدیم تا اینجا استادگاه موترا بود، گادی بود، دیگه چیزی را ندیدیم. بله. اینجا که استاد هستیم، اینجا را چی میگن؟ اینجا کوچه چندم قلعه واحد؟ برادر خان این کوچه که از کوچه دوم است. دوم به حساب کوچه موترشویی است. کوچه موتر میشن یا نمیشن؟ سابق بود موترشویی بود تو طرفش. دیگه حالا فعلا دیگه نیست. بخیر باشید. به نام کوچه موترشویی بود برادر. کوچه موترشویی بود، کوچه دوم قلعه واحد. کوچه دوم قلعه واحد. این دکان از خودت است؟ این دکان از برادر ماست، کاکا الهام نام داره. از برادرت مو تیل فروشی است دیگه. تیل فروشی؟ تیل فروشی. اصلا نفر گیر کردیم میگن تیل روزا قیمت شده. بسیار قیمت شده. ما قیمتش نکردیم اما تو جوانی قیمت شده. قیمت میایه. قیمت میایه برادر قیمت. از اون بالا خطر. از اون بالا خطر بسیار خوب. تا اینجا که میرسه خطر میشه. خطر میشه تا اینجا که میرسه دوگام خطر میشه برادر خان. بخیر باشی قربانت. خب اول ایره ما بگو که چی گپ است قلعه واحد؟ والا دیگه چی بگویم برادر خان؟ واحد هستن حالا یا نه؟ واحد هستن. مردم اما تو یک دست است، هم بستگی هستن. بعد مردم قلعه واحد یک دست هستن دیگه. فعلا آرامی هست. یک پارچه هستن بالا. چی تغییرات آمده؟ تغییرات والا دیگه تغییرات خود سر بسته جهان آمده. یکی میگن کار نیست، بار نیست و قیمتی بالا رفتن. ساخت ساز بگو، خانه‌های نو آباد شده. ساخت ساز دیگه اینمی تعمیرات است، سابق آباد شده. مگه مال مردم ساخت ساز تراباتی نمیکنه، چرا که مردم بودجه ضعیف شده. نداره مردم چیز در توانش نیست. پیسگی خود در کل جای شده. پیسگی خود در کل جای شده برادر خنده. بخیر باشه قربانت. سلامت باشه. پیشتر اونجا گفتن اینجا یک جوی بود و ماچم یک چشمه کلان بود و یگان چیزا بود. والا سابقش جوی بود، چشمه کلان بود، بسیار زمینای کشزار بود. این زمینا نبود. دیگه زمینا بعد از این انقلاب تولد که آمد دوره ببرک آلمرد نجیب دیگه این حفیظ الله یمین دیگه اینجا بسیار کشتزارا بود و همین زمینای کشتی بود. مگم دیگه نفوس هم نام خدا زیاد شد. مردم هم دیگه با نفوذ شدن دیگه. زمین ها کلش دیگه چشمام را پشت کار خود خوش شد. زمین هم دیگه میبینی کلش ساختمان ها آباد شده. این چشمه دیگه چه وقت میشه باز خوش شد؟ چشمه دیگه اینه یک 20 سال میشه دیگه، 30 سال میشه خوش شده. این قصه چشمه دیگه 20 سال پیشه. 20 سال پیش، 30 سال پیش دیگه. او دیگه بود 40 سال پیش بود چشمه بود. او روان بود میشه. خب مگم آل نه دیگه. نه چشمه چیزی که چشمه بود خوش شد. گل چشمه پد شد البته سرش خانه جور شد. خانه جور شد. خیر باشی. سابقه دار خودت هستی یا کاکا الهام هستی؟ سابقه دار برادر خان ما خودم از مسابقه که آمدیم که نوم یک ذره که انقلاب داوود خان شد و بعد ببرک آلمرد گرفت. باز بعد مجاهدین آمد و بعد جنگ و بسیار تحولات زیاد شد. ما از ولسوالی پغمان هستیم.
دیگه همیشه مانده می‌بینه 40 سال است دیگه. خانه هم همیشه است دیگه. خانه همیشه است خدا. کاروبارم همیشه. کاروبارم همیشه برادر. کاکل هم خدا دور گرفته کمک پیش به کاکل هم تصویر تا ببینن. کاکل هم دیگه از همون کسایی هست که تو تگره دیگه چی میگن انجینر هست دیگه. بله. چطور هستی کاکل؟ سلامت باشید. کاروبار خوبه؟ الحمدلله خدا رو. حالا تلویزیونای نو که برآمد به فایده خودت است یا به نفس خودت؟ والا بدر دیگه هر چیز که نو شوه یا کمک ور قدیما رو زیر میزنه. یعنی باز جنجالش هم شاید زیادتر باشه. 100%. سابقا که بود یک ذره واضح تر بود که یک جایش خراب میشد واز میکردی باز هر قدر چیز نو که میای باید تمام قدر آدم معلومات زیاد داشته باشه. اما زیاد داشته باشه. بله. کاروبارت خراب کنه. والا چیزی که رزق باشه همون چیز هست دیگه. چیزی که از جانب خدا اوله باشه نه کم میشه نه زیاد میشه. اما یک چیز دیگه است خب همین انجینر صاحبا کلش عینک میپوشه به خاطر که زیاد کار فکری و چشم بسیار چشمی دیگه کار مخ ریزکاری است. چشمکای تدمن ضعیف 100%. نیق باز ما این خود دوربینه باز کردی نزدیک بینم دیگه. نزدیک بینم. روزی دوربینه. آی دوربینه. نزدیک بینش دیگه. نزدیک بینش بخیر باشید. بسیار تشکر. خواهش میکنم. لطف کردی بادر خان. خوش شدم. خوش باشید. سلامت باشید. بخیر باشید. این از این سرک دیگه که تو رفته به طرف خود قلعه واحد رفته. به طرف قلعه واحد رفته، شاه خراسان رفته، اون چی باوانان رفته. دیگه هر منطقهش یک نام خاص داره برای خود. بخیر باشید. ما هم دل ماست دمی گاډی‌ها یک چکر بزنیم. بسیار خوب، بسیار خوب. آه چکر گاډی رو بزن. خب زدیم یک چکر شام بزنیم. بسیار خوب میشه. بسیار خوب. تشکر. چاش تک میمان ما میشین. خوش میشیم بسیار. بخیر باشیم. بسیار تشکر. این میشه یک رفیق ما هست بیشتر با اسکل خود استاد کرد که زمین هم گپ بزنیم. سلام. سلام علیکم برادر جور هستین بخیر جان خوب است تشکر قربان. از کجا آمدی؟ از قلعه واحد آمدیم. خانه دم قلعه واحد؟ بله قلعه واحد. چی کاروبار؟ همین کاکائو پاپور اینمی چیزا دم دکانات توزیع میکنم. خب کاکائو حالا این چی است؟ حالا فعلا چند دانه کاکائو مونده دیگه میرم مال میخرم باز مبرم. خب دکان داری؟ نه همین سیار در سر باسکل من دکاندارا توزیع میکنم. خود باز از کجا می؟ خودم اینجا اجونده فروشیش هستم. علی مارکت میگن زیر کشمن. هم کشمن مارکت. کوته سنگی. دم کوته سنگی بله. تو از مندایی میری؟ نه نه ادیجی میخرم. حالا کلی هر جا. مقصد حالا می آدم لخ لخ کرده طرف یک چارپا پیدا. مجبوری است چی کنیم فامیل داریم. بخیر باش قربان. از دوستا گفتن که از گپ بزن باز ما اومدن طرف حالا میری بخیر؟ به اجازه. برو خیر کنه. تشکر قربان. بخیر باش. تشکر بسیار زیاد. بخیر باش. بیایم که سلام. جور هستی بخیر هستی چی است صبح چای؟ ما دلم بود بگویم که جوس هم است. ها؟ سمت گچ هستم. سمت گچ؟ بله. تلویزیون آریانا هستم. سلام برسه به کل دوستان. بگو یک چیز دیگه ما گفتنی داری کدام سلام پیام هر چیزی که دم دلت از خالی که دلت دادم طرف کم. به کل دوستا بیننده سلام برسه خوشحال باشه آرام باشه. چه خوب یک پیام داد از اینکه گپ خوب است یا خوشحال باشین. خب در زندگی همین کل گپ سر همین خوشی و خوشحالی. میشه. خوراک بارت خوب است؟ والا فعلا یک ذره ضعیف شده سابقا. ضعیف شده؟ بله صحیح. گچ و سمت و این مایع ظرفشویی است؟ بله مایع ظرفشویی است. مایع ظرفشویی یا چیز دیگه؟ نه مایع ظرفشویی است. حالا خب مایع ها زیاد شده نه از قالین هم است و از چی و چی است؟ چند رقم است مواد فرق میکنه ایرانی چینی است. این بود بازی همیشه پر میکنن چه رقم؟ همیشه جور میشه شرکت ها میاد؟ نه همیشه موادش میاریم خودمون تیار میکنیم. همیشه جور میکنیم؟ بله همیشه تیار میشه ما میفروشیم. تشکر. چیزا هم خدمت باشه. خواهش میکنم بخیر باشید. تشکر. خب کوچه قلعه واحد هم در هر کوچه دیگه که از خود سرک وصل شده بخشای بسیار کلان داره. اما قسمی هم که در اول گزارش بر شما در سرم و لوحه خواندم که کوچه قلعه واحد باز داخل کوچه قلعه واحد که میشی از این کوچه‌های فرعی دیگه رفته جداگانه به هر طرف که باز نام خدا نفوس هم که اینجا زندگی میکنه خیلی زیاد است. ما کوشش میکنم که در یکی دو بخش دیگه هم بر شما برام گزارش داشته باشم. اما بیاییم که بریم دکان روان و رکشاپ هم اکثر بزنیم. اون بیادر کتش گپ بزنیم. سلام. چطور هستی بیادر؟ جان شما خوب شد؟
بخیر است. کل لطف کنید سر میره. خیرتی شما انجینر هستین ورکشاپ دارین؟ نه خیر خواهش میکنم من کنه فروش است. کمک اون طرف که من جای بده که نفت مال جوی. بیا خیر پایین شیم بیا. بیا جای نمیشه. خب کونه فروشی میکنی؟ بله سابق بدر مدیر بس دو قسم دو وزارت عودت مهاجرین شهدا آمدیم کار میکنم. خب بیشک چقدر وقت پیش؟ در حدود یک 20-22 سال پیش. یعنی که تقاعد کرده باشی؟ نه خیر هم خودسرانه دیگه چون ما مردم خودم اسمم عبدالحکیم تخلصم فرمولی باشنده شهر کابل تولدگاهیم البته از دوران انسیلفی احمد ظاهر. بیشک والا در لیسه حبیبیه. لیسه حبیبیه دوره شماعت فارغ شدیم. یک مدت در غربت و مهاجرت سپری کردیم بعد از اینکه پس به کشورم آمدیم بنیمی یک لقمه نان حلال. رزق حلال عین عبادت است. اینمی شب و روز خود اگر سپری کرده و یک لقمه نان بدن در جستجوی یک لقمه نان حلال هستیم، نه حرام، نه فاسد، نه غاصب، نه وطن فروشی، نه خیانت، نه جنایت. چون میخواهیم که ملت رنجیده بیچاره مسکین در بدر خاک بسر به خاطر یک مدتی که ما زنده هستیم، به خاطر این کشور دردیده رنجیده، کشور هزار سینه پاره شده، غم در دل داره، در سینه داره. ما مردمایی بدیم که میخواستیم که کشور ما همون افغانستان که سربلند آزاد غیر منسلک افغانستان است که همیشه ما مردم دست آله همسایه های بیگانه قرار گرفتیم. خدا کمت نکنه همین درد دل خو بسیار زیاد است. اگه شروع بکنیم اگه سینه خدا فراغ کنم کار نیست که در سینه فرو ببرم و باز کنم که سعی کنی که چقدر درد داره مردم کابل را کار تو کنی. خیر بسیار که دلت چی شده اینم به ما بگو با 4 نفر دیگه کجا میبینم ما شما را حداقل. خب یک بگذریم از این گپا. حالا یک چیز به ما بگو چطور بود دوره که همراه احمد ظاهر بودی؟ اون دوره خوب بود یا حاله؟ او دوران بهترین دوره بود چون روزهای جمعه میرفتیم ریگشن کمپانی گودی فارم بازی میکردیم. بعد یک مدت بدر بازی انتقال شد بدر گل دشت چمن ببرک. خب همین دوران خاطرات زندگی سابق در یادمه با شبها و روزها میشینیم گریه میکنیم به خاطر این وطن دیگه وطن بود. این وطن که اسلام در اینجا زنده است، غیرت در اینجا زنده است، امت در این زنده. مگم به خاطر خدا، به خاطر رضای پروردگار او مردم ملت افغان شما بسیار شور هستین، شما مردم با غرور، با غیرت، با ایمان هستین. شما مردم هستین که 4 دهه را تحمل کنین، اول قدره های جهان به زانو در آمدین. نکنیم ولی از خدا بیا به تفاهم برسیم. این تاجک و هزاره و ازک و ایماق و پنشیری و کابلی را یک تا بگذاریم. بیان که زندگی بسیار دوستانه صمیمانه در آغوش فامیل ها زندگی کنیم. چرا قدر بدبخت آواره؟ با اتفاق و با اتحاد یک پارچه باشیم. نگویم که پشتون است، امی پشتون هم از امی خاک است، اما هزاره هم از امی خاک است. ما انسان های داریم که از خون خود نشته کردن صلح، از خون خود نشته کردن افغانستان آزاد، از خون خود نشته کردن جای را نگرفت. افسوس خداوند میفرماید که در هو دنیا همسایه نیک و در این دنیا هم همسایه نیک. مگم متاسفانه که افغانستان دوست نداره. از طرف شرق، از طرف غرب ما همیشه در دستای از برنده و رنده است. نمیخواه اگر نه افغانستان مدنهای داره که یک مدنش ما استخراج کنیم. خدا شاید از امریکا و پاریس یا اگر در یک کوچه ما برسن. خدا خیرت بده. یک چیز دیگر هم بگو. از دوره احمد ظاهر که بودی هم سنفیش بودی؟ بله ما 3 دوره از ما پیش بدن. ما چون همون کنسرت هایی که در داخل تالار لیسه حبیبیه و رابعه برخی و آمن فدوی کده یا که او وقت به نام کورس ها بودن. از هر مکتب بدر گل دست جمعی. چون من بدر گل در رشته هنرام و خودم فعلا تقریبا 3 سریال دارم، تقریبا 7 فیلم دارم، من پیشام هستم. بسیار خوب. جانا فیلم آزادی، سریال پلوشه، رازهای خانه، فیلم تنهایی، عشق وطن، مردان رازمند. چون آل به خاطر که اقتصاد سرمشه زندگی پول دلار، مگم ما مردم هستیم که به دلار هیچ وقت خود نمیفروشیم.
غرور غیرت خدا، وجدان خدا، شرافت خدا. اگر یک روز هم زنده باشیم با ایمان، با وجدان، با شخصیت، با شرف زندگی میکنیم. یکی دو خاطره جالبه که داشتی همراه خود زاهر جان، احمد زاهر؟ یک خاطره زیبا که در ریگشن کمپانی نو آمده بود، امو موترک کرولای سرخ 71 بود. یک افارچه که بسیار زیبا واسکتی میگفتن گشتم چاپ و نوکر یک پنج پارچه بیادر گفت قرچاپ داشتم. آمده گفتم زاهر جان گو بچ یک شوخی هم کردم کرد سر ممکل کرده بودم خنده کرد و در داخل موتر یک طبقه ناس هم داشت، دوستاش بود، شیشه بود. گفت کشک نزنی. گفتم بسر چشم بسر چشم. وقتی که تار داد ریگشن پیشت یک اندیوالم بود به نام آمجان بچه دکتر ملیس و یک دوست دیگه ما بچه عبدالرشید بیغم میگفتنش، دکتر دندان بود که انسینفین بود. همیشه مواظب گشت کنار ما دم کارت 4 شارونه و کارت 3 نمیجه جای بوده، جای کلیدی، جای کلیدی. کنسرتاش هم کارت 4 همین قسمت هم رای صمد داردار ایران، صمد داردار، نصیر جان دیگه برادرش، لطیف لنگ دیگه برادرش، کلشون دانشیار صاحب و اکبر صاحب و داوود کمرایش بود، شیر جد بود و صدیق زرگر بود و نجف پالوان نجف بود، پالوان بدر گلاجان بود، پالوان ابراهیم بود. این کسایی بودن که به چشم سر میار بدر گلمرویشون نشست کردیم، دوستی کردیم، محبت کردیم و همیشه هیچ عمل ندارم بجز از کباب چوپان. خوراک نوکرت کباب چوپان است. همیشه نانم دام شاهانه دیگه. هر جمعه تک تنها از خیرخانه الی پغمان پیاده هستم، از خیرخانه الی کارتنو پیاده هستم، با همین پاهای برهنه افتخار میکنم. و تمام جهان که پاریس شود به کوچه چاردی نمیتم میشه، تمام جهان که پاریس شود به کوچه شارنو نمیتم، تمام جهان که دلار شود به کاغذ افغانستان نمیتم. ما مردم هستیم بسیار مستحکم، از فولاد کده محکم هستیم، مگم در مقابل دلار کاغذ هستیم، در مقابل دشمن آتش هستیم، در مقابل ابرقدرت راکت هستیم. مگم افسوس یک چیز ندارم، اتحاد هم بستگی نداریم. کاش کمی باشه. انشالله. بخیر باشه. خانه دمیجاست؟ نه، خانه گله سینمای خیرخانه. خواه گله سینما. بله. گزارش هر داشتم. کسی که پرسان کنی مرا به نام مدیر فرمولی میگن. پسر جنرال کریم برود، همون کسی که از بروتای خود معاش میگیره، پدرم است، قبلگایم است. نام خدا 9 برادر داریم. فقیرترین غریبترینش افتخار میکنم با وجدان، با آبرو، با 100 افغانستان در 34 ولایت بر چلن میتونم. سر سودان از من تخطی کشیدن، من در چوره خود محکمه خدا کمت نکنه علنی میکنم. با عزت سر بلند. قربانت شم. بسیار خوش شدم سر. چاش. خدا کمت نکنه. نان کچالو میتونم. یه خیلی گپال است. خدا شاید یک سال کباب چوپان میخوری، ما رو نان کچالو میدی. آله دیگه برای شما ما مهمان نواز است، ما مردم چاردی. شوخی کردم دیگه، شوخی را قربانشم. سر جان ما از میمان است، قربانشم. ایمان ما از پروردگار است، خون ما فدای نام پروردگار است. سر همه قدر گپا علاقه به آواز خود احمد زاهر هم داشتی، کدام آهنگش پیش خود خوش داشتی زمزمه کردی؟ 24 کسیدش در کنسرت آخریش هم در وزارت عدلیه. خدا شاهد است که یک چیزش هم از پیش به اجازه آوردیم. ما بودم بچه عبدالرشید بیغم بیسکی شد بفهم دیگه خودت او دوره 3 بار از چمند اوروزی کارت 4 آمدیم، پس رفتیم وقت ساعت سایکیم که 4 صبح است. یکی از آهنگاش که زیاد دوست داشتی کدام بوده؟ همو آهنگش که میگه مرگ من روز فرا خواهد رسید. این واقعیت است، هیچ کس نمیفهمه. آمدن ما به نوبت است. 9 ماه و 9 روز و 9 ساعت و 9 دقیقه و 9 ختم کار و رفتن ما به نوبت از دیگه گفتن میدونه که ما پیش میریم و پیش میره یا دیگه. خدا من شما رو پیروز داشته. همین دعا رو میکنیم پروردگارا، برکت شهدای راه اسلام، برکت 40 سال 40 جنگ، برکت یتیما، یسیرا، این مهاجرین، این بدبختی هایی که پروردگار ما را به یک سال به در دعوت بود. یا پروردگار یا برادران
اگر از پنشیر هستی، اگر از تخار هستی، اگر از بدخشان هستی، بیا این دست اطاعت بدیم. بیا که برادروار باز من مسابق 40 سال پیش 50 سال پیش باز هم تو در یک مسیر روان باشیم. با یک آیه قرآن بدر گل، با یک راه اسلام. قرآن یک است، خدا یک است. بیا که به مدعا بدر گل ما شما دعا خداوند یک سال خیر باشه. با امان خدا. موفق باشید. با امان خدا سه. با امان. ما پس میایم سه پیشتا. چطور است؟ جان جور است. بخیر هستی؟ مشکل آور من پرسانی کرد زیاد گفا با گفتن داشتم خورو به طرف میگم چطور است؟ نام چیست؟ نام اسیب جان. اسیب جان. خانه تا نمیجاست؟ بعد پل دوم. پل دوم. چند پل داره قلعه وای؟ دو پل دیگه ماشین دیگه ما دو پل مثلا. مکتب بودی؟ مکتب میرم. نه میری؟ از چند تا چند؟ از یک از دیگه تا 5 شام. از یک تا 5 شام. والله بسیار تایم خسته کن نیست. شرم تایم است که باید یک خواب بزنید. بله. بخیر باشی. حال میری نه مکتب؟ مکتب. نان خوردی؟ چی خوردی؟ یک قورمه کچالو. از این که دیگه چیز خوش پیدا میشه؟ چکه داشت یا نه؟ ها بله. برو بخیر بری. چی هست بچه دایی؟ نان چی هست؟ نان خانگی. نان خانگی یا تندوری؟ تندوری دیگه. از چی کدام تندور پخته میکنی یا در خانه خودتون پخته میکنی؟ در خانه خودمون پخته نمیکنیم، در تندور پخته میکنیم. تندور زنانه است دیگه. نانوایی زنانه. بله. حالا پخته کرده؟ پخته کرده. باش که ذره بخوری. میتی یا نه؟ یا نه؟ زیاد نه. کم. افید است یا نه؟ افید استی؟ اینه نام ما یاد داری؟ نام از هم رشاد است. اینه ماراردی ما رو شناختی؟ دیگه نام هم رشاد است. نام تام رشاد است؟ چقدر خوب. از این بعد که هر وقت رشاد گفتم یک رشادش به تام است. صحیح است؟ حالا می خمیر آوردن و بردن کلش سر توز دیگه. مرتب میری؟ مرتب میرم. مرتب میری یا مکتب؟ مرتب. بخیر بایی مقصد نندازی خدا. نه کدام جای نان هم نندازی؟ نه. میری بخیر؟ برو خداحافظ. خدا تشکر از نان. این نان هم در نصیب ما بوده. بیاییم که ما شما پیش بریم. برو بیخی بیغم باش با خبر است. نمودم این کوچه قلعه واحد در گادی هست نیست؟ نان تندوری خوردیم. اینا شب آمد که برادرش یک شوروا می بود که دانه نان از اون میگرفتیم تر میکردیم. در سرش هم 1.5 کیلو گوشت و گوسفند می بود که سم صحیح کیف میکرد. خب بیاییم که ما با شما استا بریم پیش. سلام بیادر، خوب هستین؟ پیاده دیگه نمیشه بریم. در این مسیر چیزی نیست که ما با اونا صحبت هم بکنیم. میخوایم کم پیشتر بریم، شما چند تصویری ببینید. منظور مکتب هم اگر بتونیم پیدا بکنیم. در اینجا کسایی که اینجا نیستن خاطراتشون هم تازه شد. تشکر از اینکه تا این لحظه بیننده گزارش ویژه ما هستین از کوچه قلعه واحد. اینجا را پل دوم قلعه واحد میگن. اونجا که پل میبینید شما در تصویر اینمی پل است. ما هم دیگه گفتیم که از کوته سنگی از شروع کوچه قلعه واحد تا به این پل دوم آمدیم، با هموطنای ما قصه کردیم، گپای داشتیم. اما چکر گادی اما تو چی میگن غوره بدل ماندیم. میخواهیم که از این سو در گادی بریم، اما تو بالا میشیم که تو رفیق هم یگان ذره گپ میزنیم، شما هم تصویرها را ببینیم تو قصه کده. پس میریم بخیر طرف کوته سنگی که باز از اینجا موتر دفتر بریم طرف کجا؟ طرف دفتر. بخیر باشی. اجازه است؟ اینی چی میگن که بالا میشی؟ پایدان. یک چیز دیگه هم میگن.
پایدان میگن میگن پایدان میگن. خب اینه میشه سایز دیگه؟ آه دیگه میجاش باش که این چیزا واسه تصویر ما کدام مشکل خلق نمیکنه. خب نه برو سایه. خب چطور هستی؟ خوب هستی؟ جانا که جور است؟ شکر فضل خدا. حال سواری پوره است؟ آه پوره است میرم بخیر. چند نفر؟ نه یه بچه گوشت کارو میرم. حال شما خو نمیفتین؟ نه. خب دلم جمع باشه. صحیح خودم ماکم بگیری خب؟ کلتون خودم ماکم بگیری صحیح؟ فهمیدی؟ نفتی؟ خب بریم بخیر. خب پیش از این حرکت کنیم. یک چیز دیگه پرسان کن. پرسان حال ما در بست هستیم یا در پگیز چی رقمی؟ حال تناشه که یک وقت بیادر برسیم که کامرا بیادر گل شد بیادر مردم بیایم ما تو را خلاص کنه. نه گپ نیست. بخیر باشه قربانت. خب امی اول که نه میخوای امی گادی که بیادر چی میشه نه؟ درکت میشه. چه خوب چوکی یکا داره از چوکی موتر کده ایج آدم خوبش میشینه. امی نو کرکت میکنی چی میگی؟ چوب خودش میره چوب میره. چو میگی؟ چوبش میره. اگه باز چو نگویی نمیره. میره اوترو میره لوش دیگه میگه حرکتش هست. خب نه حال استاد یک دقیقه استاد. اسبام اسب سفید است. باز د اسباد گادی کدامش خوبش میره رفتار کدامش خوبش؟ والا کلش خوبش میره دیگه اسبای کار است دیگه. خب دورنگش فرق نمیکنه. خب یک چوب بگو دیگه بسم الله بخیر. برو بخیر. بریم بخیر صحیح؟ موتورش موتر برن. نه اون موتر باند پیش بره خب؟ باند برن. اوه مگم یک چیز دیگه است که آدم از یادت یک رقم چی میته؟ شور میده. خدا ما کم بگیره. خب؟ این نان هضم میکنه. نان هضم میکنه؟ خب یک نفر گفت موتر جمپن است یا کمونی؟ گفت بیادر نه جمپن است. گفت نه جمپن اگه می بود بیادر راحت میرفتیم. موتر حتما کمونی است که گفت بخدا این رقم یک کرایی گفت زده بودیم خورده بودیم گفت بیادر امورا گرفتی هضم کردی. یا من کلش کمونیست میبینی؟ یا کمونیست نه. والا امروز هم گفتم ما بسیار جالبی بود که همی گادی ها دیگه دمی تنها دمی کوچه قلعه دمی نایه پنجم مانده دیگه منطقان اوه اینه جمع آلی جمع به میره کم تیر میشی. دیگه ای خود اصلون بودیم اگر نیخوام آلی تو مثلا اگه دفعه یک چیز پیشورید برابر شد برک میگی استاد باش چی رقم چی این برک کاش استاد میشه خودش. دیگه فکر این برک دیگه این دو تا چی میگن اینا؟ این جلو است. باز طرف چپ راست که بری دیگه ایسی کشگیس میره ایسی کشگیس میره. چپ راست. تو باز یگان وقت همی تایر شهر مرمش خطا میخوره نه یک دفعه مش اشته بودم میجی آدم نمیره. چرمش خطا خورد که یک رقم سر صدا را انداخت و گفتم بیادر کدام راکت خورده ای کدی. این لابر کسی شاینش میبره لابرکش نیست. حال خورا خوبه سوقای خامه بود زیاد مبرم. حال را پختش و قدم مبره. یک چیز دیگه هم هست که می گادی بیادر نه ورسی داره نه دروازه داره. نه دروازه از 4 طرف دروازه داره دیگه. دو طرف پیشی دروازهش باز است دیگه. خوب شمال رو داره. این دیگه برابر دیگه. والا اینجا نه ایسی کار است نه دیگه خمون تو اگان گپکای دیگه باز اینجا داره که اون چیزایش دیگه تحمل کنه. دیگه چیزایش خاص دیگه. اون آدم که کامرا دستش از میفهمه چی میگه. پورا خمش ناسی دیگه بسیار شوخه. او رو خنده گرفت. تو جوانه مرگی هست که خندروی هست که هیچ پیشانیش توش نیست. اگه بازی یک دفعه که کمک خدا دیگه چی بگویم دیگه حالا هر کس دیگه تونخویی دارش. پیشانی واز داره پیشانی ترش داره. بخیر باشی. خب تشکر از خودتان بسیار زیاد تشکر. در کار بارت برکت باشه. ما هم دیگه وقت گزارش ما تمام است. شکر گادی را می‌بینید در قلعه واحد زدیم و یک چیز دیگه بود که نتونستیم زیاد هموطنای ما را پیدا بکنیم. نمیفهمم این مردم کجا بود امروز فرصتی بود. والا مردم از سرگردان نظر کرد میگه. نه این گپ است.
آه خب تشکر از اینکه تا این لحظه بیننده گزارش ویژه ما بگین از کوچه قلعه واحد. خب یک چیز دیگر باید براتون بگم، همین آدم زیاد کیف میکنند همین گاڑی، همونطور خدا پرت شمال هم از هر طرف میزنه دیخی آدم خب کیف زیاد داره دیگه. حال ما چی بگویم، تشکر خدا کنه که ایران به عنوان گزارش قبول بکنین. یک ذره گرمی زیاد است در پولی ازی نتونستیم که از کسا رو پیدا بکنیم، همگی دیگه رفته به خاطر کار و بار. بسیار کم کم مردم ما بودن که همراهشان قصه کردیم. مرا یک رقم چشمکای ما صبح گرفته دلیل ازی که کمک عوام شمال است، نه کمک خاکباد هم شد. همونطور است نه؟ شمال خاکباد است. شمال خاکباد یک کمک تکر هم کردیم که چی تکر کردیم؟ چیزا گفتم شمال دادیم. ما خود چپا نکردیم. نه گفتی هم قصه چیز کدام نفر موتر داشت در کدام کوچه تنگ رفته بود، کدام کس را دکه داده بود، بیادر طرف همین دست دریور بند شده بود یا همین دست سواری را آواز میکنه دیگه نمیزنی همین نفر. ما تو برو نزده باشی که در جان من نده. نه شمال چپا کرد. بسیار تشکر قربانم. قابلش نیست. نکارت برکت. خیر جان. خیر باشه. تشکر از شما. خداحافظی میکنم تا فردا که باز هم در یک بخش دیگه کابل بر شما گزارش ویژه می داشته باشیم. کمی و کاستی را بازم ببخشید. منتظر نظریات شما هستم در پایین ویدیو. تا فردا خدا نگهدار.